با سلام و درود به همه شما در هر کجای دنیا که هستید. افشین هستم با 88مین برنامه آپوزیت. این برنامه به صورت هفتگی و با هدف اصلی اطلاع رسانی تهیه میشه. صاحبان قدرت برای توجیه سوء مدیریت خودشون از ابزار وارانه جلوه دادن حقایق استفاده میکنن. برای استفاده از این ابزار توسل به دروغ اجتناب ناپذیره. در این برنامه مناظره تلویزیونی با موضوع فساد 6500 میلیارد تومانی بررسی می شود. تکنیک بانک ها در جذب سرمایه ها و واگذاری آنها به صورت تسهیلات بدون دریافت وثیقه بازگو می شود. دلیل اینکه آقای بزرگ از برداشته شدن تحریم ها بدشان نمی آید بررسی می شود و از نظر ایشان یعنی آقای بزرگ راجع به معلمان و نظر معلمان راجع به نظام آگاه می شویم. چهارشنبه هفته گذشته یعنی 16 اردیبهشت ماه یک مناظره تلویزیونی در شبکه 2 انجام شد. موضوع مذاکره اختلاس اخیر 6500 میلیارد تومانی بود. 6500 میلیارد تومان یعنی حداقل معادل 2 میلیارد دلار. باور بفرمایید در کشورهای استکباری هم فقط همین پرونده کافیه تا رئیس جمهور و کلا تمام مسئولین نظام استعفا کنن. این مناظره تلویزیونی حاوی نکات مهمی راجع به واقعیاتی در نظام مقدس بود. ایام ماه رجب رو به خدمت مردم شریف تبریک میگم. این یعنی من ایام ماه رجب یادم هست. پس من که ایام ماه مبارک رجب یادم هست آدم مؤمن و مسلمان و اینایی هستم. یادتون باشه مخصوصا اگر خواستین خدای نکرده تهمت‌های نانجیبانه به این آقا بزنید. خب خیلی ممنون از تبریک ماه مبارک رجب. حالا چرا این 6500 میلیارد تومان گم شد؟ من استدعا میکنم اطلاعات درست به مردم داده بشه که جهت ذهنی مردم به سمتی بره که واقعیات هست. واقعیات یعنی 6500 میلیارد تومان گم نشده، واقعیات نداره. واقعیات چی هست؟ اولا 6500 میلیارد به یک نفر داده نشده. این یک گروه صنعتی هست. دیدید فرافکنی میکردید؟ یک نفر نبوده که یک گروه بوده، یعنی گروه صنعتی بوده. یک نفری که نمیشه این پول خورد، گروهی بوده. حالا این گروه صنعتی چیکار میکرده؟ در واقع کالای صنعتی تولید میکنه، کالای اساسی تولید میکنه در زمینه خطوط انتقال گاز، ورقهای فولادی برای تولید صنعتی، خودرو و کالاهای متفاوت داره تولید میشه. متشکل از 40 شرکت هست. بله آقا جان، متشکل از 40 شرکت هست که ورق فولاد تولید میکنن و لوله خطوط انتقال گاز تولید میکنن و خودرو میسازن. یعنی کلیه صنایعی که در انحصار برادران مخلص سپاه پاسداران انقلاب اسلامی است. و اینی که یک گروه از این برادران همزمان عضو هیئت مدیره 40 شرکت باشن اصلا چیز مهمی نیست. اون چیزی که مسئولان قوه قضاییه میگن رو ما الان اعلام کردیم که این بوده. حالا اگر سوال جناب عالی بود به یک فرد الان اون فرد تو زندانه، مزید اطلاعتون ایراد نداره. ببینید به هر حال این آقایی که ماه رجب یادشونه به مردم تبریک بگن جلوی دوربین هم میتونن به مردم دروغ بگن. البته شاید دروغ هم نمیگن. اون گروهی که 6500 میلیارد تومان رو گرفتن گم کردن یه نفر انداختن جلو که الان اون افتاده تو زندان. در ادامه این بحث شیرین‌تر هم شد. به جد دنبال این هستن که تعداد انگشت شمار که در حدود 500-600 پرونده کلان هست که توسط بعد از مفتش 6 انگشتی چشممون به پرویزیان 500-600 انگشتی روشن شد. حالا به جد دنبال این هستن که تعداد انگشت شمار که در حدود 500-600 پرونده کلان هست که توسط بانک مرکزی داده بود. من گفتم وثیقه‌ای که این 6500 می‌خواسته چقدر بوده؟ من از همینجا میخوام توضیح بدم خدمت شما چون ببینید ایشون از همینجا تا آخر این مناظره توضیح دادن که چطور میشه آسمون و ریسمون رو به هم بافت تا از پاسخ دادن به این سوال فرار کرد.
و خلاصه نگفتن برای دادن وام 6500 میلیارد تومانی چند تومن وثیقه گرفتن. تولیدات صنعتی، بخش تولیدی در مقررات بانکی باید حداقل میزان وثائق رو در واقع داشته باشه. چون یک کارخونه صنعتی مثلا 500 میلیارد 1000 میلیاردی وثائقی که میتونه در واقع در اختیار شبکه بانکی قرار بده نمیتونه مثلا ملک باشه، نمیتونه پول باشه، نمیتونه سپرده باشه، نمیتونه حتی خود اون کارخونه یا واحد صنعتی 500 یا 1000 میلیارد تومانی باشه. یعنی اون کسی که رفته واحد صنعتی 1000 میلیارد تومانی رو انداخته بیچاره دار و ندارش همون 1000 میلیارد تومان بوده. نه پنت هاوسی، نه باغ لواسونی، هیچ چی دیگه نداشته وثیقه بذاره. معمولا چک سفته. چقدر میخواد این 6500 تومان؟ الان تقریبا 1/4 برنامه‌مون رفت سر همین سوال. اگه ممکنه بفهمید که این مبلغ چه مقدار وثیقه میخواد؟ بعضی وقتا بعضی اطلاعات چون داده میشه به مردم، توضیحات کافی داده نمیشه، ذهن مردم رو ما به سمت و سوی میبریم که از واقعیت یه مقدار فاصله میگیره. ببینید بین یک وام 2 میلیونی، بین یک وام 5 میلیونی، بین یک وامی که به یک واحد صنعتی داده میشه تفاوت وجود داره. ما این تفاوت ها رو باید برای مردم ذکر کنیم. نمیگه دیگه، دوست نداره بگه اصلا. این یکی از صفات مورد نیاز برای مسئول برجسته شدن در نظام مقدسه. ما در کمال شفافیت میخوایم الان امشب با مردم صحبت کنیم آقای پرویزیان، و حالا نمیخواستم اینو بگم ولی بانک شما بخش عمده این تسهیلات رو داده. آهان، پس این آقایی که یادشون بود ماه رجب رو به مردم تبریک بگن و تا الان داشتن ماسمالی میکردن، آقای کوروش پرویزیان مدیر عامل بانک پارسیان هستن که بیشتر این تسهیلات رو دادن. بیش از 4000 میلیارد تومنشو. به هر حال ایشون تا آخر نگفتن که برای دادن 6500 میلیارد تومن وام چقدر باید وثیقه گرفت. اما یک کارشناسی اونجا بودن که ایشون برای مردم توضیح دادن که برای دادن 6500 میلیارد تومن وام چقدر باید وثیقه گرفت. جواب اون سوال شما شفاف بدم. دست کم 8000 میلیارد تومان وثیقه برای یک بدهی 6500 میلیارد تومانی مورد نیاز هست. 8000 میلیارد تومان بعد وثیقه میگرفتن، حتی برای واحد صنعتی که میخوایم به پیشبرد صنعت کشور کمک کنیم. اگر که گفته میشه در مورد طرح‌های تولیدی کسی چنین وثیقه رو نداره و خود پروژه میشه به اصطلاح وثیقه طرح، به این ترتیب هست که خود سرمایه‌گذار بخش سرمایه‌گذاری انجام میده، بانک یک قسط پرداخت میکنه، میره مشاهده میکنه، اگر وثیقه به اندازه اون قسطی که داده و 20% بیشتر از ارزش اون قسط که داده اجرا شده باشه، حالا قسط بعدی میده و در نهایت وقتی که بانک به فرد مراجعه میکنه برای دریافت اصلش و فرعش، میدونه که اندازه اصل و فرد در واقع وثیقه وجود داره. بله، بعد مرحله به مرحله این وام پرداخت بشه، نه اینکه همینجوری یهویی 6500 میلیارد تومان وام به یه فرد یا یه گروهی پرداخت بشه. یعنی من فکر می‌کنم که الان اگر که این دوست بزرگواری که من نمی‌شناسمش، حتی البته قرارم نیست راجع بهش صحبت کنیم، کمتر از 8000 میلیارد تومان وثیقه داشته باشه، قطعا تخلفه. یا خود هیئت مدیره بانک تو این بخور شریک بوده. آقای ملکشاه عزیز، شما اطلاع دارین در یه تعدادی از بانک‌ها در هیئت مدیرهشون یک سهامدار 5 تا عضو داره؟ مثلا حالا ممکنه یکیش رانندش باشه، یکیش مثلا یکی از اعضای خانواده‌اش باشه، و این هیئت مدیره شما بفرمایید که اساساً چجوری میتونه درست تخصیص بده، چطور نظارت بشه؟ من اسم اون بانک ها رو هم دارم ولی میخوام ببینم شما نظرتون چیه؟ فکر میکنید نظر ایشون چی باشه؟ قبل از اینکه با هم نظر ایشون رو بشنویم خدمتتون عرض کنم که ایشون نماینده بانک مرکزی هستن که از طریق تلفن در این برنامه حضور پیدا کردن. ببینید حالا اینجور که شما اشاره کردید، نه ببینید در واقع اصلا اینا قواعد خاص خودشو داره، دستورالعمل‌های خاص داره. 5%، 10% شخص باشه، 5% به قول معروف گروه 10% سهام میتونه داشته باشه. اینجوری نیست که جناب عالی میفرمایید که شما حالا چیزی به شنیده دارید. اگر اطلاعاتی جناب عالی دارید بله دارم دیگه، من که گفتم اسم بانک‌ها دارم. حالا به ما مکتوب منعکس کنید، اصلا به ما به بانک مرکزی مکتوب منعکس کنید. انتظار داشتم شما بدونید آقای ملکشاه. ببینید حالا یه مسائلی هم هست بالاخره. بله بالاخره یه مسائلی هست. شما چطور نمیدونید؟ ها یه مسائلی نبود که سیستم بانکی ما هم میشد مثل سیستم بانکی سوئیس.
شما مثل که اصلا متوجه نیستید که اینجا ایران است تحت حاکمیت معنوی ترین حکومت جهان، تنها حکومت دینی کهکشان. نظام بانکی، حالا خودتونم دیگه به هر حال دستن در کار هستید، تسهیلات که میدن نظارت بر اون مصرفش نمی‌کنن ظاهراً، که سر از بخش مسکن در میاره، سر از بازار اوراق مشارکت در میاره، سر از جایی که نباید در بیاره در میاره. چرا؟ ببینید من عرض بکنم در سال گذشته فقط بیش از 320,000 میلیارد تومان. بله آقای دکتر 2 مرتبه شروع کردن به بافتن آسمون ریسمون به هم دیگه و تعریف کردن قصه حسین کرد شبستری تا جواب این سوال رو هم ندن، اما این بار مجری با سماجت خاصی مجبور کردن ایشون رو تا این جواب بدن. بحث نظارت بر پرداخت تسهیلات و مصرفش یکی از مواردی است که در حقیقت دارای اشکال هست. بخشش برمیگرده به عقود اسلامی که ما پس شما در واقع فقط تایید میکنید دیگه، زمان میخواد برای حلش. زمان میخواد دیگه آقا جان، شما چقدر عجله دارین؟ همش 100,000 میلیارد تومان معوقات بانکی داریم و 500-600 تا پرونده. زمان با این خوش حل میشه، میره پی کارش دیگه. اما از خنده‌دارترین نکته این پرونده در اواخر مناظره پرده برداری شد. این مورد حالا معروف به 6500، من نمیگم حالا اصلش چقدر بوده و جریمه‌ش و سودش و اینها، همین فرد ظاهراً در همون سال 83 می‌خواسته 30% از بانک پارسیان رو هم بخره، در جای 28%. چطوری میشه همچین اتفاقی؟ خب به هر حال من نمیدونم، از یک بانکی وام میگیره و بدهکار بزرگی به اون بانک و بعد میره 28% از همون بانک رو میخواد بگیره و اگر که یه سری به اصطلاح بحث‌های رسانه‌ای نبود شاید الان 27% بانک پارسیان به اسم همین ایشون بود. توجه کردید؟ همین آقایی که الان تو زندانه مثلا کسی هم اسمشو نمیدونه، دلیلی هم نداره بدونه، قرار بوده 30% همین بانکی که بهش بدهکاره رو بخره با پولای خود بانکه. چه هوشی واقعا! اینجوری خودش میشده عمده سهامدار همین بانکی که بهش بدهکاره. کسی هم که به خودش بدهکار نمیشه، پس اینجوری بدهیش هم به بانک فوت میشد میرفت هوا. اما الان که رسانه ها یه خورده تونستن اطلاع رسانی کنن این آقای مثلا تو زندانه و نتونسته 30% سهام بانکی که خودش بهش بدهکار بوده رو بخره با پول خود بانکه. بانک مرکزی هم که قرار قانونا ناظر باشه و جلوی این تخلفات رو بگیره، جواب جالبی داره. اینو خواهش می‌کنم توجه داشته باشید. بانک مرکزی خیلی موارد تخلفات هم کشف میکنه ولی اینها رو رسانه‌ای نمیکنه. اصلا هیچ کدوم رسانه‌ای نمیکنه. آقای ملکشاه جهت اطلاعتون رسالت بانک مرکزی این نیست که این مسائل رو رسانه‌ای کنه. ببینید یک مورد رو شما بفرمایید که اطلاع رسانی کردید در مورد یک تخلف بانکی. یه مورد ببینید. خب بگید دیگه. اصلا وقتی یک کسی هم تازه متهمه قوه قضاییه ملکشاه اینجوری اعتماد ایجاد نمیشه. آقای ملکشاه اجازه بفرمایید، متهم هست ولی تا اثبات نشه اصلا قانون اجازه نمیده. خب شما باید اثبات کنید، شما مرجع رسیدگی هستید. بسیار خوب. قانون اجازه نمیده که بانک مرکزی اطلاع رسانی کنه به مردم. قانون فقط اجازه میده که اینا اجازه بدن بدون وثیقه هزاران میلیارد تومان از سرمایه‌های مردم وام داده بشه به پروژه‌هایی که اصلا وجود ندارن. قانون فهمیدید؟ یه آدم 6500 میلیارد تومان خب وثیقه هاش کو؟ اگر وثیقه داشت ما در آن اینا رو میگرفتیم و وثیقه رو برمیگردوندیم به خود بانک. نیست همچین چیزی. رئیس قوه قضاییه 28 بهمن ماه 1393 یعنی حدود 4 ماه پیش این پرونده رو علنی کردن و 1 ماه بعد این شخص دستگیر شد. شنیده شده فردی که از 5 بانک در مجموع 6500 میلیارد تومان وام رو که بدون طی کردن مراحل لازم گرفته بود بازداشت شده. گفته شده این فرد که کارخانه‌های متعددی در ایران و حتی یکی از کشورهای حاشیه خلیج فارس داره، عمده منابع مالی مربوط به وامی که گرفته رو به صورت ارز از کشور خارج و به این کشور عربی منتقل کرده. خارج کرده. تخت. این خبر حدود 2 ماه پیش از صدا و سیمای ملی پخش شد. حالا متوجه شدین اون آقاه رئیس بانک پارسیان که ماه رجب رو به ما تبریک گفت و خیلی مؤمن و مسلمان بود چقدر با ما رو راست بود؟ میدونین این بانک ها این پول ها رو از کجا میارن که همینجوری بدون وثیقه وام میدن میره؟
از مردم. وزیر اقتصاد گفته باید نرخ سود سپرده به 18% و نرخ سود تسهیلات برای وامگیرندگان نیز به 20% برسد. طیب نیا با اشاره به بدهی چند هزار میلیارد تومانی یکی از بانک‌ها گفته این بانک به سهامدار اصلی خود وامی برای یک پروژه بدون توجیه داده و 27% سود نیز به سپرده‌گذاران می‌دهد که این باعث تخلفات عمده در بانک شده. با دادن وعده پرداخت سود بالا به سپرده‌های مردم، پول‌های نقد از دست مردم جمع میشه که با اون پول‌ها تجارت کنن یا به خودشون وام بدن بدون وثیقه. البته این بانک‌ها سود سپرده‌های مردم هم پرداخت میکنن اما از محل اصل پول خود مردم. برای همینه که این بانک‌ها اینقدر در برابر پایین آوردن نرخ بهره بانکی مقاومت میکنن. خلاصه به زودی زود روزی خواهد رسید که این بانک‌ها اعلام ورشکستگی کنند و از پرداخت اصل پول مردم هم ناتوان بشن، مگر آنکه بله ما دوست داریم تحریم ها برداشته بشود. تحریم ها برداشته شود. برای همینه که ایشون هم دیگه انکار نمیکنن تحریم ها اثر داشته است و دوست دارن که تحریم ها برداشته شود. البته طبق معمول یک امایی وجود دارد. اما ما اگر تحریم هم برداشته نشود می توانیم از طرق دیگری خودمون رو اداره کنیم. این ثابت شده. اخباری که از کشور به گوش میرسد یک حقیقت دیگری را ثابت میکند. ولی چی شده که آقای بزرگ بازم وانمود میکنن که زیاد راضی نیستن؟ بنده با مذاکراتی که در زیر شبح تهدید انجام بگیره موافق نیستم. کدوم تهدید؟ همین چند روزه 2 نفر از مقامات رسمی آمریکا تهدید نظامی کردند. من نمیفهمم مذاکره در زیر شبح تهدید چه معنایی دارد؟ همان معنایی که برگزاری کارنوال مرگ بر آمریکا در حین مذاکرات دارد. همان معنایی که کمک مالی و تسلیحاتی به دیکتاتور سوریه دارد. مذاکره کنیم زیر شبح تهدید، مثل اینکه یه شمشیری بالا سر ملت ایران. اینجوری نیست. بازم هم ملت ایران مایه گذاشتید؟ همون ملتی که در هیچ کدوم از این تصمیم گیری ها نقشی نداشتن، از هر فرصتی بتونن استفاده میکنن که از این کشور فرار کنن. چرا تهدید میکنن؟ چرا غلط زیادی میکنن؟ میگه ما اگر چنین نشود چنان نشود ممکنه حمله نظامی به ایران بکنیم. اولا که غلط میکنید. اولا که ادبیات رهبر فرزانه مدبر مسلمانان جهان در حد 3 راهنمایی است. ایشون واژه دیگری برای بیان تفکرات و احساساتشون نمیشناسن. خب ثانیاً من در زمان رئیس جمهور قبلی آمریکا گفتم دوران تهدید میکردن اون وقتم گفتم دوران بزن و در رو تمام شده. اتفاقا اونها اصلا هم بزن و در روی عمل نکردن. یک نظری به سرنوشت اسامه بن لادن و صدام حسین بیاندازید. اصلا بزن و در روی نبوده. علی آقا این تهدیدها رو جدی بگیرید. دولت کنونی آمریکا به این مذاکرات نیاز واقعی دارد. دولت آمریکا چه نیازی دارد؟ اینا در کارنامه خودشون یک نقطه اساسی که میتوانند مطرح کنن این است که ما توانستیم جمهوری اسلامی را، ایران اسلامی را بیاریم سر میز مذاکره و فلان مطلب رو به او تحمیل کنیم. اینا احتیاج دارن به این. پس شما دارین الان اقرار میکنین سر میز مذاکره فلان مطلب بهتون تحمیل شده. با این اوضاع کشور که شما درست کردین، اونا هر چی بخوان سر میز مذاکره میتونن به شما تحمیل کنن. حتی اگر بخوان استغفرالله شبانه بیان از سرویس بهداشتی شما بازرسی کنن. اونا به این مذاکرات احتیاج دارن، درست، اما دلیلش اونی که شما گفتین نیست. دلیلش جذابیت‌های اقتصادی ایران برای اونهاست. ایرانی که به برکت نظام مقدس صنایع نفتی و گازیش نیاز به صدها میلیارد دلار سرمایه‌گذاری داره. چندین تریلیون دلار گاز داره که میشه خام خریداری کرد. تنها راه دستیابی به بازار بکر و منابع زیرزمینی آسیای میانه است. و باقی موضوعات اقتصادی که از حوصله این بحث خارجه.
این ایران باید دوست آمریکا باشه، نه دشمن. آقای بزرگ در ابتدای همین سخنرانی سخنان دیگری هم بر زبان آوردند. در این دستگاه بزرگ اون نقطه محوری، آن میاندار، اون علمداری که او دارد در واقع میدان رو اداره می کند و همه بایستی تدارکات او رو فراهم کنن، او کیست؟ معلم. معلم. این سخنرانی که در روز چهارشنبه هفته گذشته انجام شد برای معلمان بود. معلم میگیم شاغل شغل انبیاست، معلمی شغل انبیاست. عمق این حرف، مغز این حرف اینه. این شد معلم. خب این الزاماتی داره. یکی از الزامات همون مسئله اقتصاد است که عرض کردم، اقتصاد آموزش و پرورش، معیشت معلمین یکی از الزامات. عجب. معیشت معلمینی که حقوق و مزایاشون ماها و در بعضی موارد 3 ساله معوق مونده جزء الزاماته. همین معلمینی که به برکت مدیریت وزارت آموزش و پرورش جزء آسیب پذیرترین اقشار جامعه شدن، حالا جزء الزامات شدن. حالا چی شده که این یعنی معیشت معلمین جزء الزامات شده؟ این بایستی جزء مسائل درجه 1 ما در مدیریت‌های دولتی، در تصمیم‌های دولتی باشد. ما نکنیم دشمن سوء استفاده میکنه. این ضمیر ناخودآگاه آقای بزرگه که هیچ اهمیتی به معیشت معلمین نمیده، بلکه از ترس سوء استفاده دشمنه که یاد معیشت معلمین افتاده. حالا دشمن چجوری سوء استفاده میکنه؟ از همین نقطه دشمن با رسانه خود، در رادیوی خود، با عوامل خود، با آدمهای بد. با آدمهای چی؟ بد. بددل نسبت به نظام، نسبت به اسلام، با این ابزارها و وسایل دشمن سوء استفاده خواهد کرد. یعنی چی سوء استفاده خواهد کرد؟ اینایی که به عنوان معیشت یک شعاری میدن، چند تا شعار فتنه‌گرانه و سیاسی و خطی هم در پهلوش میگنجانن، اینو همه کس میفهمن که این انگیزه سالمی نیست، برای دلسوزی از معلم نیست، هدفهای دیگری دارد. بله، اینایی که سالهاست با اعمال بی‌عدالتی حق و حقوق معلمین رو ندادن و اونها رو در سخت‌ترین شرایط نگه داشتن، دلسوز معلمین هستن. و اونایی که خواسته ها و مطالبات معلمین رو فریاد میزنن و سراغ ریشه مشکلات رفتن، ناسالم هستن. قانون رسانه خارجی که شروع میکنه روی این مسئله فعالیت کردن، که میبینید همین حالا هم مشغولند، از مدتی پیش بیشتر مشغولند. این از روی دلسوزی نیست، این برای مشکل درست کردن برای نظام است، برای دردسر درست کردن برای نظام است. پس نظام با این همه دبدبه و کبکبه و اقتدار با فعالیت چند تا رسانه به دردسر میفته؟ خب نظام هم که ماشاءالله هزار ماشاءالله همچین کم رسانه نداره. تعدادش اون دفعه رئیس قبلی صدا گفت چند بود؟ رسانه ملی با برخورداری از 160 شبکه تلویزیونی و رادیویی در سطح ملی، استانی و فراملی یک ظرفیت بی‌بدیلی است که به عنوان بازوی پرتوان نظام در خدمت ایشون و دولت محترم خدمتگزار خواهد بود. 160 شبکه رادیویی و تلویزیونی در سطح ملی و استانی و فراملی که هیچ پارازیت و فیلترینگی هم روشون نیست، بازوی پرتوان نظام هستن. چطور از پس چند تا رسانه دشمن برنمیان؟ چون مردم حقیقت رو با گوشت و پوستشون حس میکنن و به راحتی میتونن بفهمن که کی راست میگه کی دروغ. بعضی ها جفای به نظام را، جفای به انقلاب را به هر شکلی بتوانند انجام میدن، نیش خودشون رو میزنند، زهر خودشون رو میریزند، با نظام بدن،
از روی بغض نظام است. شاید دلیلش این بوده که نظامم با ایران و مردمش خوب نبوده، سهواً یا عمدن. اصلا ببینیم نظر خود معلمین چیه. که در جنگ تحمیلی بیشترین شهدا از ما معلمین و دانش آموزان هستند، پس بیشترین سهم رو در این انقلاب داریم، ولی متاسفانه کمترین سهم مادی و حق عدالتی رو در این جامعه معلمان دارن. میخوام اینها رو بگم که آهای امام جمعه هایی که تو سخنرانیاتون ما معلما رو میکوبونید که چرا اگر معلم از پول حرف بزنه مال که بیاید علم میرود. سوال میکنم شماهایی که لباس پیغمبر رو بر تن دارید، عمامه رسول خدا رو بر سر دارید، چرا وقتی ثروت میاد دین نمیره برای شماها؟ چرا امتیازهای بیشتر کارخونه ها مال شماهاست؟ ما اون دفعه تو صحبتام گفتم، بازم عرض میکنم، ما مخلص اسلام واقعی هستیم. ما معلم اول خداست، دوم انبیاء الهی هستن. بله من معلم گشنم، چرا؟ چون شکم گشادای تو مملکت ما زیادن. معلم پول ندارم، چون پولها را میلیارد بزرگزاده های این مملکت به یغما میبرن. من معلم جیبم خالیه، چون دختر و پسرای مسئولین این مملکت در کانادا و کشورهای اروپایی ویلاهای آنچنانی دارن. من معلم تعدادمون زیاده، ما جمعیتمون زیاده، ما مصرف کننده هستیم، ولی به اسم اعظم خدا قسم اگر من معلم اراده کنم میتونم مملکت رو فلج کنم. هرچه در فهم تو آید آن بود مفهوم تو. امیدوارم این برنامه را مفید یافته باشید. برنامه بسیار زیبا و پرمغزی بود. اگر این برنامه را مفید یافتید در اشتراک گذاری آن با دیگر دوستانتان جدا کوشا باشید. اپوزیت رو با اسپلینگ UPOZIT میتونید در یوتیوب و فیسبوک پیدا کنید و اگر به فارسی هم بنویسید اپوزیت در یوتیوب میتونید ویدیوهای اپوزیت رو پیدا کنید. با تشکر از تلویزیون اندیشه و دیگر رسانه‌هایی که در انتشار این برنامه همراهی میکنند. تا دیداری دیگر، خدا نگهدار و شب و روزتون خوش. خداوند انشاءالله همه ما را آدم کن.